اینم از موادمون که قرار یه ماکارونی خیلی جذاب به سبک پدرشیکمو براتون درست کنم. پیازمون و سیرمون طلایی شد یخته، حالا گوشت رو باید اضافه کنیم. الان باید ادویه رو اضافه کنیم، به زنجبیل رو میریزیم. خب فلفل هم اضافه میکنیم باشن، روغن رو باید اضافه کنیم. شلپ میریزیم قشنگ این حالت سوسیش سلامت بشه. خب حالا زعفران هم میریزیم که قشنگ من یه ذره بیشتر نمیریزم. خب حالا بعد در آخر سر لیمو ترش هم میریزیم و جانم عجب سوسی درست کردم و اصلا شد و جاتون خواهد میریزیم. خب گفتم من از 2 تا ماکارونی استفاده کردم، یاد شما هر چند تا که میخواید استفاده کنید. رفقا میریم برای قسمت هیجانی داستان، تهیه زمینی. من اصلا عاشق این قسمت میشم. رفقا دیگه ماکارونی منم آماده است، تقریبا آخرا شد. خب رفقا اینم اتمام پروژه شیکمویی من که ماکارونی درست کردم. جاتون خالی سلامت ها. رفقا اینم از امیدهای کار منه، اگر در بیاد که هم ببرمتون بهش. تهیه تک بشن. اینم از همون ماکارونی پدرشیکمویی. به به تهیه رو داشته باشه با تهیه تک شنم. جانم جاتون خالی.